بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده و مهربان. و بعد السلام علیکم دوستان عزیز و گرامی. حدیث امروز در مورد دریایی است که گناهان انسان را میشوید. بله، چنین دریایی وجود دارد و دسترسی هر یکی من شماست. چقدر انسان به چنین دریا نیاز دارد، زیرا گناه غفلت از خصوصیت‌های انسان است و هیچ بنی بشر عاری از گناه نیست. از هر انسان به این دریای محتاج است. سخن امروز درباره عبادتی است که نور و برهان و دلیل انسان در آخرت و رخصتنامه او به نعمت و بهشتی برین است. نمازی که بعد از کلمه توحید نخستین رکن عملی دین است. نماز این عبادتی که دلیل ایمانداری شخص و آرامش روح و روان و نخستین چیزی است که در آخرت حساب بنده از آن آغاز می شود. نماز عبادتی که شخص مؤمن آن را می باید مهمترین، ضرورترین وظیفه زندگی خود شمارد و آن را از همه کار و شغل دنیا، از همه تجارت و زراعت و از هر وظیفه دیگرش می باید مقدم تر گذارد. چرا شخص مؤمن می باید نماز را از همه کار دیگرش مهمتر، مقدم تر داند؟ زیرا اگر از پشت هر کار دیگری، از پشت هر دوادوی دنیا نماز اگر ضایع گردد، در آن کار، در آن تجارت، در آن درآمد هیچ خیر و برکت باقی نمیماند. خیر و خوبی و برکت از آن گونه کاری که از پشت آن نماز از دست می رود سلب می گردد. بندگانی که نمازشان را پایدار نگه می دارند، در وقتش با رعایت آداب و احکامش می گذارند، به آرامی و آهستگی آن را ادا می کنند، خداوند مژده های بزرگی از جمله رسیدن به بهشت برین وعده داده، مژده داده است. و در مقابل کسانی که به این عبادت خنک نظری می کنند و آن چندان اهمیت کافی نمی دهند، آن را ضایع می سازند، خداوند عزوجل فویل للمصلین، وای بر چنین نمازگزاران گفته است. دوستان ارجمند، یکی از اسلوب‌های پیامبر صلی الله علیه وسلم در تربیت و تعلیم امت این مثل زدن است. ایشان هر چیزی را که می‌خواستند به سمع شنونده به طور بهتر و زیباتر رسد، آن معنا را، آن مقصد را به یک چیزی حسی، به یک چیزی دیدنی مثل می‌زدند، مانند می‌کردند. این اسلوب پیامبری، یعنی مثل زدن در عملیه تعلیم، از نگاه روانشناسی تعلیم نیز اعتراف شده که خیلی اسلوبی مؤثر و مفید است که معلمان و آموزگاران می‌توانند این اسلوب را در مناسبت با شاگردان استفاده برند. در این حدیث شریف که آن را امام بخاری و امام مسلم روایت کردند، فرستاده خدا درود و پیام خداوند بر ایشان باد فرمودند: ارأیتم لو ان نهرا بباب احدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. فقال صلى الله عليه وسلم فذلك مثل الصلوات الخمس یمحو الله بهن الخطایا. ایشون اینجا به یارانشان گفتند به من بگویید اگر نزد در یکی از شما دریای جاری باشد که آن شخص همه روزه 5 مراتب در آن خود را شستشو کند، آیا از چرک بدنی او چیزی باقی میماند؟ یاران گفتند نه، هیچ چرکی در بدنی او باقی نمیماند. فرستاده خدا درود و پیام خداوند بر ایشان باد گفتند مثل نمازهای 5 گانه نیز چنین است. خداوند به گذاشتن آن، به ادا کردن آن، گناهان بنده را شسته می کند، پاکیزه می کند. ببینید دوستان گرامی، اینجا فرستاده خدا درود و پیام خداوند بر ایشان باد نماز را به دریا که رمز صفا و رقت و طهارت است مانند کرده ایستادند و میگویند بباب احدکم، دریایی که در نزد در یکی از شما باشد، اشاره به نزدیکی آن دریا، اشاره به دسترسی این آب، اشاره به آسان بودن نمازهای 5 گانه که دسترسی هر بنده مکلف است و هیچ دشواری نیست که از این دریای روان استفاده برد و خود را از آلودگی های گناه پاک سازد. اینچنین فرمودن یغتسل منه کل یوم 5 مرات، یعنی به تکرار خود را در این دریا بشوید، هر روز 5 مراتب، اشاره به
تکرار شدن نماز و 5 مراتب در وقت معین شده آن را ادا کردن. بنابراین دوستان گرامی، خاندانی که اهل نماز هستند و پایبند این عبادت مقدس و مهم هستند، با ذکر و با طاعت عمر میبرند، گویا پشت در خود دریای مصفا و جاری دارند که همواره خود را در این دریا شستشو میدهند، از آلودگی های گناه خود را پاک میسازند. این خانه مانند به قصرهای جنت است، آن کاخهایی که از زیرش دریاها جاری است. نکته دیگری که در این تشبیه نبوی نهفته است دوستان عزیز، تشبیه نماز به آب، یعنی این آب چیزی که منشأ حیات است، آب چیزی که بدن و لباس و خانه ما را پاک می‌سازد. یعنی آب چیزی است که اصلا انسان بدون آن زندگی کردن نمی‌تواند. آنگونه که آب بدن و لباس و خانه‌های ما را، چیزهای ما را شستشو می‌دهد، نماز قلب‌های ما را، روح و روان ما را شستشو می‌کند. آنگونه که انسان نمی‌تواند بدون آب زندگی کند، اینچنین بدون نماز نیز قلب او، روان او نمی‌تواند زنده باشد. یعنی آب برای نگهداری حیات بدن ماست و نماز ذکر برای نگهداری حیات قلب ما، حیات معنوی ما. شخصی که نماز نمیگذارد، شخصی که بی نماز است، زمین قلبش خشک میگردد و باطن او، معنویات او چون صحرای بی آب باقی میماند. بله دوستان عزیز، مقصد از این حدیث این تشبیه جالبی نبوی است که نماز و آب تشبیه شده، که یکی شرطی زنده بودن بدن است، دیگری شرطی زنده بودن قلب است. که این حدیث مقامی بلند نماز را افاده می‌کند که شخص مسلمان می‌باید به این عبادت نظر جدی داشته باشد، در هیچ صورت، در هیچ وضعیت، در هیچ شرایطی نباید این عبادت را ترک کند. باید آن را پیش از همه، در وقتش، مقدمتر از همه کار دیگر گذارد و پایبند این عبادت باشد تا به سعادت دنیا و آخرت دست یابد.